اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان، بزرگواران، عزیزانی که با علاقه پیگیری میکنید مباحث 40 منزل با عاشورا به سوی ظهور رو و خدا رو شکر میکنیم که رسیدیم به منزل 19 ان شاء الله. امروز بتونیم در فرازی دیگر از زیارت نورانی عاشورا با هم تدبر کنیم و ازش انشاءالله درس زندگی بگیریم. بسم الله الرحمن الرحیم. و بالبراءة ممن اسس اساس ذلك و بنا علیه بنیانه و جرى فی ظلمه و جوره علیکم و علی اشیاعکم. بالبراءة ممن اسس اساس ذلك. میخوام براءت بجویم از کسانی که پایه گذاری کردن، بنیان گذاری کردن اساس ظلم را، اساس ظلم به شما اهل بیت را. و بنا علیه بنیانه، این پایه رو ریختن. ساختمون که میخوان بسازن اول یک شناژبندی براش میکنن، اون پایه ساختمون رو محکم میکنن، میلگرد میذارن، سیمان میریزن به اندازه‌ای که مهندسا بهشون میگن. محکم که شد روش ساختمون رو بنا میکنن. اسس اساس ذالک یعنی یه کسانی اومدن پایه و اساس ظلم به شما اهل بیت رو گذاشتن، ریشش رو کاشتن تو زمین. حالا روش چی کار کردن؟ روش ساختمان ظلم به اهل بیت رو بنا کردن. و بنا علیه بنیانه، بنیان ظلم به اهل بیت رو روی اون اساس باطل، روی اون اساس پر از ظلمت که محکمش کرده بودن، این بنیان و این ساختمون رو اون بنا کردن. بله، ساختمون ظلم به اهل بیت، ساختمون ظلم به کسانی که دنبال برپایی قسط و عدل بودن. خب این ساختمون ویژگی خواهد داشت. این ساختمون کارش اینه که میشه خانه‌ای، پایگاهی برای اینکه قسط و عدل در عالم برپا نشه، پایگاهی برای اینکه کتاب خدا مورد توجه قرار نگیره. امام معصوم که میخواد بر اساس کتاب خدا قسط و عدل رو در عالم پیاده کنه، محجور بمونه، مظلوم بمونه، غریب بمونه، تنها بمونه، در پس پرده غیبت بمونه. این ساختمون رو روش بنا کردن. بعد اون از این ساختمون چی جریان پیدا میکنه؟ چه چیزی از این ساختمون متساعد میشه میاد بیرون، در کل عالم پخش میشه؟ و جرى فی ظلمه و جوره علیکم و علی اشیاعکم. این ساختمون میشه مقر فرماندهی ظلم و جور بر اهل بیت علیهم السلام و بر پیروان واقعی اهل بیت علیهم السلام. اشیاء جمع شیعه است. پس ما باید براءت بجوییم، مرز مشخص کنیم با کسانی که پایه ظلم به اهل بیت رو کاشتن، روش ساختمون ظلم به اهل بیت علیهم السلام رو، ظلم به فرماندهان قسط و عدل را روش بنا کردن و بعد از اون ساختمون مقر فرماندهی درست کردن و ظلم و جور بر اهل بیت و بر پیروان واقعی اونها رو در کل عالم و در طول زمان مدیریت کردن. همین امروز دنیا رو نگاه کنید، ساختمون ظلم به اهل بیت همچنان مقر فرماندهی ظلم به اونها، جور و ستم بر اونها، و مقر فرماندهی ظلم و جور و ستم بر پیروان حقیقی اهل بیت علیهم السلام. شما همین امروز در دنیا میتونید ببینید تو این عالم پر از ظلمت یک انقلابی به نام اسلام، به نام قرآن، به نام اهل بیت برای برپایی عدالت به وجود اومد. اما دشمن و دشمنان این انقلاب از داخل و خارج یک روز راحت نمیذارن ببینه، یک نفس راحت نمیذارن بکشه. از انواع تحریم ها، جنگ ها، فشارهای داخلی و خارجی، چه اون ستون پنجمی که در داخل داره برای دشمن کار میکنه، چه دشمنی که از بیرون داره خط میده به این ستون پنجم، نمیخوان بذارن این انقلابی که برای برپایی قسط و عدل به وجود اومده، برای دفاع از مستضعفان عالم به وجود اومده، به هدف خودش برسه. این نتیجه فرماندهی ظلم و جوره که از همون ساختمونی این فرماندهی انجام میشه که اون ساختمون روی اساسی بنا شده. اون اساسو کیا گذاشتن؟ اون اساسو ظالمان بر محمد و آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم گذاشتن. بذارید راجع به بنیانی که
بنیان فاسده و سرنوشت بنیان فاسد رو تو قرآن یه مروری بکنیم. بنا علیه بنیانه، ساختمونی که رو ریشه ظلم و فساد ساخته میشه. مثالش تو قرآن مسجد ضراره. خدا اشاره میکنه در سوره توبه آیه 107 تا 110 به کسانی که مسجد ضرار درست کردن. مسجد درست کرد، اینا هم همینطور بود. اینا با نام خدا، با نام آخرت، با نام اسلام، با نام پیامبر، با کلمه توحید که بر زبانشون جاری میشد، امام حسین علیه السلام رو کشتن. عمر سعد لعنت الله علیه میگفت یا خیل الله، ای لشکر خدا، ارکبی، پا در رکاب کنید، و ابشروا بالجنة التي کنتم توعدون، بشارت باد بر شما بهشتی که به شما وعده داده میشه، حمله کنید به حسین. ببینید مثل ساختن مسجد ضراره. فرمانده اصلیشون که یزید لعنت الله علیه بود میگفت من امیرالمؤمنینم، خودش رو امیرالمؤمنین معرفی میکرد. اسلام رو کشونده به ناکجا آباد، کشونده به مزبله، به مفسده، اسلام رو آلوده کرده. بعد اون اسلام شده برای او یه پایگاهی که ظلم و جور و مبارزه با عدالت و قسط رو از اونجا مدیریت میکنه. مثل کسانی که مسجد درست کردن برای ضرر زدن، برای کفر، برای تفرقه بین مؤمنین، برای اینکه یه پایگاهی از اون مسجد بسازن که دشمنان خدا و پیغمبر تو اون پایگاه بیان پناه بگیرن و بعدش هم ادعا میکنن ما کار خوب انجام دادیم. خدا میفرماید که اینها، من شهادت میدهم که اینا دروغگوان. بعد به پیغمبرش میفرماید تو مسجد اینها ابداً نایست، ابداً وارد مسجد اینا نشو. مسجدی که از اول بر تقوا بنا شده کجا؟ که سزاوار است تو در اون مسجد بایستی. تو اون مسجد مردانی هستن که دنبال طهارت و پاکی هن. این مسجدی که بر تقوا بنا شده کجا؟ اون مسجدی که بنیانش، ببین بنیانش، ساختمانش بر چیه؟ علی شفا جرف انهار فانهار بهی فی نار جهنم. یه وقت هم هست کسی میگه مسجد ساختم، ولی مسجد رو بر لبه پرتگاهی که هر لحظه این لبه پرتگاه در حال ریزش هست ساخته و هر آن اون بنیان فرو خواهد ریخت. نکنه کسی پناه ببره به ساختمون ظلم و جور بر اهل بیت علیهم السلام. نکنه دنبال این باشه که روابط خودشو با مقر فرماندهی ظلم بر اهل بیت و ظلم بر پیروان حقیقی اهل بیت علیهم السلام، یعنی در حقیقت ظلم به قسط و عدل، نکنه دنبال تقویت روابط با مقر فرماندهی ظلم بر اهل بیت و بر پیروان اونها باشه که این ساختمون از نظر خدا بی پایه و اساسه. در سوره مبارکه نحل هم به یک چنین بنیانی اشاره میکنه. خدا میفرماید که یک کسانی هستن که نگاه توحیدی ندارن. به قرآن کریم هم نگاهشون چیه؟ میگن اساطیر الاولین. قرآن رو یک کتاب کهنه قدیمی به درد نخور میدونن. نعوذ بالله. خدا لعنت کنه یزید رو، میگفت کتابی نازل نشده، وحی نیامده، بازی گرفته بود قرآن رو. نه توحیدش توحیده، نه نگاهش به قرآن اون نگاهی است که باید. خدا درباره چنین افرادی میفرماید که قبل از شما هم کسانی بودن اینجوری بودن. ما چه کار کردیم؟ فأتی الله بنیانهم من القواعد فخر علیهم السقف من فوقهم و اتاهم العذاب من حیث لا یشعرون. سوره مبارکه نحل آیه 22 تا 32 رو بعداً برید مطالعه کنید. خدا چون این بنیانی رو میگه من از ریشه خواهم زد. این بنیان از ریشه در هم خواهد شکست و فرو خواهد ریخت. سقف این بنیان بر سر اهالی اون فرود خواهد اومد. عذاب الهی از اونجایی که فکر نمی‌کنن گرفتارشون خواهد کرد. براءت از کسانی که اساس ظلم رو گذاشتن، روی اساس ظلم ساختمون ظلم رو بنا کردن، بعد داخل ساختمون ظلم جریان ظلم و جور بر اهل بیت و شیعیان راستین اهل بیت رو مدیریت و فرماندهی کردن. براءت از اینها در حقیقت نجات خود از سقوطه، نجات خود از عذاب قطعی الهیه. بنیان ظلم برای همیشه نخواهد موند. بنیانی که بر تقوا باشه ماندگاره و پایداره.
بنیانی که بر ظلم، ساختمونی که بر ریشه ظلم استوار شده فرو خواهد ریخت. این وعده خدا در قرآن و این اتفاق انشاءالله خواهد افتاد. اما بگذارید این مطلب رو هم در شرح این قسمت از زیارت عاشورا بهش اشاره کنیم. خدا در سوره احزاب میفرماید ما جعل الله، آیه 4، ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه. خدا برای هیچ کس دو قلب در درون سینه او قرار نداد. منظور از این چیه؟ یعنی قلب آدم یا جای محبت خداست یا غیر خدا. اگر کسی با خدا بود، من خدا رو دوست دارم، تو این قلب میاد قرار میگیره، هم محبت خدا هم محبت خدا دوستان در جای خودشون قرار میگیره. اما اگر کسی دشمن خدا بود، آیا محبت دشمن خدا با دوستی خدا و دوستانش تو یه قلب جمع میشه؟ میخواد بگه انسان که دوتا قلب نداره، یک قلبه، یک سوگیری، یک جهتگیری، یک حقیقت وجودی هر کس داره. حقیقت وجودی خودتو باید جهت بدی. کدوم وری هستی؟ قلب تو به کدوم قبله رو کرده؟ قبله قلبت کجاست؟ اگر قبله قلب خداست، اگر قبله قلب رسول خداست، اگر قبله قلب اهل بیت علیهم السلامن، اگر قبله قلب امام حسین علیه السلامه، دیگه میشه این قلب به سمت دشمنان اونها هم رو کنه؟ امکان نداره. حالا ممکنه بگید این برداشتی از این آیه شده، اما میخوام بدونید این مطلب رو مولا امیرالمؤمنین علی علیه السلام بیان فرمود. ایشون فرمودن لا یجتمع حبنا و حب عدونا فی جوف انسان. امکان نداره یه آدم هم حب ما تو قلبش باشه، هم حب دشمن ما تو قلبش باشه. ان الله لم یجعل لرجل قلبین فی جوفه فیحب بهذا و یبغض بهذا. حضرت همون آیه رو استفاده کردن. خدا برای کسی دو قلب که تو سینه‌اش قرار نداده که با یکیش دوست بداره با یکیش دشمن بداره. یه قلبه. اگه خدا رو دوست داری، اگه اهل بیت رو دوست داری، دیگه نمیشه دشمن اهل بیت هم دوست داشته باشی. این دوتا محبت با هم یه جا جمع نمیشه. امروز جالبه در دنیای ما بعضیا جوری در حب امام حسین مدعیان، تو صحنن، تو سرشون هم میزنن، حتی میگن ما انقدر امام حسین رو دوست داریم که با سینه زنی کارمون را نمیفته، باید شمشیر تو سرمون بزنیم خون از فرق ما بیاد بیرون، ما انقدر امام حسین رو دوست داریم. اما تلویزیون هاشون، بودجه هاشون همه داره با پول دشمنان امام حسین اداره میشه. سر تو آخر ملکه انگلیس میکنن، ملکه انگلیس رو تقدیس میکنن، تکریم میکنن برای خودشون، او رو یکی از اهل بیت قرار میدن که بهشون پول بده. انگلیسی که اگر ما امروز بخوایم تو دنیا تطبیق بدیم باید بگیم آقا بنیان ظلم بر اهل بیت علیهم السلام، امروز اگر یه فرماندهی درش اتفاق میفته، یکی از رؤوس اصلی فرماندهی ظلم بر اهل بیت در دنیا همین انگلیسه. اهل بیت کیان؟ اهل بیت اسمن؟ اهل بیت حرمن؟ اهل بیت ذریح و گنبدن؟ حتی ممکنه دشمن اهل بیت در یه مقطعی از تاریخ راضی بشه حرمم بسازه براش. مسئله اینا نیست. مسئله هدف اهل بیته. امام حسین دنبال چی بوده؟ امام حسین دعوا با کی داشته؟ سر چی دعوا داشته؟ برای چی انقلاب کرده؟ برای برپایی قسط و عدل، برای اقامه کتاب خدا. امروز برو نگاه کن، همون دولت پلید انگلیس جز این که در دنیا به استعمار و استثمار و ظلم و آدمکشی و نقشه کشی و تحریم و افساد در زمین میپردازه و براش طراحی میکنه و پایه‌ریزی میکنه، نقش دیگری هم در عالم داره؟ جز در مقابل عدالت کار دیگری هم میکنه؟ اون وقت اون میشه قبله کسی که میگه من قلبم امام حسین علیه السلام رو دوست داره. اصلا با هم جمع میشه؟ علی علیه السلام میفرماید هرگز در یک قلب این دوتا با هم جمع نمیشه. امام زین العابدین علیه السلام هم میفرماید من احب اعداءنا فقد آدانا. هر کی دشمنان ما رو دوست داشته باشه پس دشمن ماه. نمیشه یکی بگه من شما رو دوست دارم دشمنت هم دوست دارم. امام سجاد علیه السلام میفرماید هر کی دشمنان ما رو دوست داشته باشه با ما دشمنی کرده و نحن منه براء، ما از او بری هستیم و الله عز و جل منه بری، و خدا هم از او بریه.
خدا هم از او بیزاره. حواسمون باشه محبت خدا و اهل بیت با غیرته. بخوای محبت غیر خدا و غیر اهل بیت رو تو دل جا بدی و بگی محبت خدا هم باشه اهل بیت هم باشن، همه چیز که خدا امام حسین نمیشه، حالا خدا باشه امام حسین باشه دشمنش هم باشه، نه، اینا با هم جمع نمیشن. امام محمد باقر علیه السلام میفرماید که هر کس میخواد بدونه ما اهل بیت رو دوست داره یا دوست نداره، این فلیمتحن قلبه، این باید قلب خودش رو امتحان کنه. امروز میخوایم یه روش امتحان قلب از امام محمد باقر یاد بگیریم، ببینیم ما واقعا امام حسین رو دوست داریم، میخوایم با محبت از او پیروی کنیم یا نه. میگه برو به قلبت سر بزن. فان شارک فی حبنا حب عدونا، اگر دیدی در کنار حب ما حب دشمن ما هم تو قلبت هست، در کنار اینکه ما رو دوست داری دولت پلید آمریکا رو هم دوست داری، در کنار اینکه ما رو دوست داری دولت کثیف انگلیس هم دوست داری، در کنار اینکه ما رو دوست داری اسرائیل تو سر مسلمین میزنه تو چکت هم نمیگزه، بلکه از اسرائیل حمایت میکنی. اگر چنین وضعیتی تو قلبت وجود داره بدون این آدم فلیس منا ولسنا منه، این آدم از ما نیست، ما هم از اون نیستیم. اهل بیت علیهم السلام خط و ربطشون مشخصه. امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید کذب، دروغ میگه هر کسی که کذب من زعم انه من شیعتنا، هر کی بگه من از شیعیان شمام، خیال کنه از شیعیان ماست، اما و هو متمسک به عروة غیرنا، اما دستش به دستگیره غیر ما باشه. دقت کن این دیگه حبم نیست. بعضیا میگن خب ممکنه با خودشون بگن نه ما که دوست نداریم دشمنان اهل بیتو، ولی چه کنیم دیگه، باید یک بالاخره از اونا کمکی هم بگیریم، یه حمایتی هم از اونا برای خودمون جلب کنیم، هواشونو داشته باشیم کاری به کارمون نداشته باشن. این میشه متمسک به عروة غیرنا، یعنی رفته دستگیره دیگران رو چسبیده، میگه اهل بیت رو دوست دارم، میگه من شیعه اهل بیتم. امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید دروغ میگه چنین کسی، این ما رو دوست نداره، این شیعه ما نیست. امام موسی کاظم علیه السلام میفرماید طوبی لشیعتنا، خوش به حال شیعیان ما. این حرفی که میخوام بهتون بزنم یک پشتوانه برای تطبیقاتی که دادم. من گفتم در زمان حاضرم باید دشمنان اهل بیت رو بشناسی، آی شمر، آی یزید، آی عمر سعد، اونا که مردن به درک واصل شدن. امروز کیان دشمنان اهل بیت؟ بنا علیه بنیانه جرا فی ظلمه و جوره علیکم و علی اشیائکم، هنوز جریان ظلم به امام حسین ادامه داره، هنوز دارن با امام حسین میجنگن، هنوزم یاران آخر و زمانی امام حسین دارن با دشمنان اون میجنگن. جنگ که تموم نشده، کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا. فرمود طوبی لشیعتنا، خوش به حال شیعیان ما، المتمسکین به حبلنا فی غیبت قائمنا، اون شیعیانی که در غیبت قائم ما، در غیبت امام زمان به حبل ما، به ریسمان ما تمسک می جویند، دستشون به ریسمان نجاتیه که ما اهل بیت اون ریسمان نجات رو به اونا نشون دادیم. الثابتین علی موالاتنا، اینا اونایین که بر موالات ما یعنی پیروی با محبت از ما ثبات قدم دارن. و البراءة من اعدائنا، اینا حتی تو آخر الزمان از دشمنان ما برین. اولئک منا و نحن منهم، اونا از ما هم از اوناییم. ما با اهل بیت با هم تو یه جرگه باید قرار بگیریم، یه خانواده هستیم. اگر امام زمان پدر ماست، اگر امام حسین علیه السلام پدر ماست، اگر مولا علی علیه السلام و پیغمبر خدا پدر ما هستن، ما فرزندان اوناییم، ما تو یه خانواده هستیم، یه خانواده‌ای که هدفش بر پایه قسط و عدله. با هر کی در عالم که در مقابل قسط و عدل قرار میگیره ما دشمنیم. هیچ وقت سراغ دشمن اهل بیت نمیریم، از دشمن اهل بیت کمک و امیدی به دشمن اهل بیت نداریم. این در همه زمانها و در همه مکانها باید جریان داشته باشه. امام علی ابن موسی رضا علیه السلام وقت هم تموم شده میفرماید که شیعیان ما کسانی هستند که تسلیم امر ما، کلام ما رو گرفتن، با دشمنان ما مخالفن. هر کی اینجوری نیست بدونه از ما نیست، هر کی تسلیم امر ما نیست، حرف ما رو نگرفته، مخالف دشمنان ما نیست، او از ما نیست. براءت یعنی این حواست جمع باشه.
موالات تنها کافی نیست، موالات و براءت. حالا گفتیم این موالات و براءت میخواد در کنار هم ما رو چیکار کنه؟ به قرب الله برسونه. انی اتقرب الی الله و الی رسوله و الی امیر المؤمنین و الی فاطمه و الی الحسن و الیک بموالاتک و بالبراءة ممن اسس اساس ذلك و بنا علیه بنیانه و جرى فی ظلمه و جوره علیکم و علی اشیاعکم. این قرب قراره بیاره موالات و براءت. حالا میخوام بگم که طبق حدیثی از امام رضا علیه السلام چجور قرب میاره. امام رضا علیه السلام میفرماید من سره، هر کی دوست داره، الله یکون بینه و بین الله حجاب، هر کی دوست داره اونقدر به خدا نزدیک بشه که بین او و خدا حجابی و فاصله ای نباشه، این باید چیکار کنه؟ فلیتول آل محمد سلام الله علیهم و یتبرأ من عدوهم و یأتم بالامام منهم. هر کی دوست داره به خدا وصل بشه، قرب الله پیدا کنه، تحت ولایت آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم باشه، براءت از دشمن آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم پیدا کنه و یأتم و امامت امام آل محمد صلی الله علیه و آله و سلم رو بپذیره. انشاءالله ما جزء کسانی باشیم که با موالات حقیقی امام حسین و با براءت حقیقی از دشمنان امام حسین در طول تاریخ و دشمنان معاصرش انشاءالله قرب الله پیدا کنیم و با همین امید یک بار دیگه این جمله رو با هم میخونیم: یا ابا عبدالله انی اتقرب الی الله و الی رسوله و الی امیر المؤمنین و الی فاطمه و الی الحسن و الیک بموالاتک و بالبراءة ممن اسس اساس ذلك و بنا علیه بنیانه و جرى فی ظلمه و جوره علیکم و علی اشیاعکم. میخواستم یک مطلبی رو هم یک بار دیگه یادآوری کنم. ببینید یک جبهه هست، این که ما تشکیل دادیم و میخوایم با هم پیش بریم، نمیگیم که الان تمام جبهه اسلام همینه، نه، هر کسی در یک جایی گردان لشکر آدما دارن در خدمت امام زمان علیه السلام کار میکنن، دم همشون هم گرم، دست مریضات به همشون، خدا توفیق همشون رو روزافزون کنه. اما یکی از این جبهه ها و یکی از مهمترین این جبهه ها جبهه تدبره، جبهه فهم و درک قرآن و منابع دینه و توسعه این فهم. این جبهه رو تقویت کنید با حضورتون، با تبلیغتون. اکتفا نکنید، نگو من امروز مثلا دیروز یا پریروز هفته گذشته تبلیغ کردم، حمایت کردم. نه، هر روز مبلغ باشید، هر روز دعوت کنید، این جبهه رو گسترش بدید. هر کس دلش میخواد تدبر جهانی بشه، فهم قرآن، فهم کلام اهل بیت جهانی بشه، صدای قرآن و امام زمان امام حسین به گوش دنیا برسه، هم حضور خودش مهمه، هم یارگیریش مهمه و هم حمایتش مهمه و دعوت دیگران به حمایت مهمه. خیلی از افراد هستن که آدمای خیری هستن، میخوان کمکی انجام بدن، برای دین خدا یه قدمی بردارن، راهنماییشون کنید، سوقشون بدید، جهت بهشون بدید. خیلی جا برای کار زیاده و امکانات کم. ما خودمون باید این جبهه را گرم کنیم. لذا منتظر هستم که انشالله هم خودتون مبلغ باشید و هم حامی باشید و هم دیگران رو به حمایت دعوت بکنید. از طریق نظر فرهنگی جبهه رسانه‌ای گسترش جهانی تدبر رو گرمتر از همیشه کنید. موفق و مؤید باشید. به خدا میسپارمتون.